سالگرد ازدواجمونه. به جای پلاک بند بنداز گردنم. قسم میخورم تا آخر عمرم میپوشمش. قسم میخورم هر دومون همزمان عاشق شدیم، اما اول اون بهت گفت. مونا اگه اون کاری هم نمیکرد من خودم بهش میگفتم، چون من واقعا عاشقش بودم. واسه همین من عقب کشیدم. وقتی عقب کشیدی الان دیگه بعد از این همه سال که ازدواج کردم اومدی؟ چون منتظر بودم فراموشت کنم، اما هیچ وقت نتونستم عشقتو از دلم بیرون کنم. عاشقم بشی یا نشی فرقی نداره، من همیشه عاشقت میمونم. آزرا جانم. یه چیزی بهت بگم. بگو. بیخیال، ناراحت میشی. مگه ناراحتی من برات مهمه؟ معلومه که مهمه. پس ناراحتی من فدای سرت. بگو. من باید برم. کی؟ الان. خب کجا؟ میخوام برم پیش هبوت. شوخی میکنی. راستشو بگو کجا میری؟ دارم راست میگم. این که قبول نداری میل خودته. تو هیچ وقت همچین کاری نمی کنی. از کجا میدونی؟ اگه این کارو میکردی من میمردم. و اگه اینجوری شده باشه و تو نفهمیده باشی چی؟ اگه تو در حقم بیوفایی میکردی، دونستن و ندونستنش فرقی نمیکرد. من الان زنده ام و این یعنی تو با منی، مال منی. واسه کار شرکت باید برم لاهور. ساعت 1 پرواز دارم. زودتر نگفتم چون نمیخواستم ناراحت بشی. چمدونم حاضر میکنی برم؟ آره. ممنونم ازت.